نوبر کارم دشمنم همگی دنبال امیره چند ساعته؟ 16 زود زیر پیرن تبدیل بردی خوب یعنی که تازه هست. داخل کتاب فروشی لوازم تحریر واسش خریده می‌کنی و یه 2 تا مداد برش سایه دارم از جون گفتی بوت هم بچه رو؟ ها کمش هم بچه رو؟ گفتی ساعت مکاری کنم ها؟ یا ساعت دست چون نیست چون هم هزار نشین هستن و هم باید دوست داری باز واسم ناز کنی نه تو فکر کردی یه بچه پاس داری زن تو بمانه میخوری بافیجی کرد از چی میگی دوست داری باشی پیشم میخوام بخونم تو زرا باز بره بالا بیشتر ولی امشب شب جمعه حالا بیا پیشم ای سیگار لعنتی کن بده حالا باز من تا دختر حتما خیلی راه بگم حالا واسط من وقت ندارم توی 24 ساعت خرابم توی خیابون سوار کن بزن میترسم هفت قرارم مردم واسمون میگی صدام خوابه باشه قبولی یا ماچت کنم تا که جاشه کبود از این بحث رو نشیم و بچسبیم به جمعه بدونن اینو چه کسی نوشت ما مست و باطیلیم با دست و پا میریم تا است و تا مریخ را دست و پا کنیم تا بری فضا راحت 24 ساعت فکر من اینه که بگم چی دیدم که ندیدی تو یا که چیزی بخونم که نشنیدی خوب پس مشتی بی تو فاز نمیده پس امشب با ما باش تا بخونم داخل از سر تا پاها از یه شعبده بازم همه میدونن که نوبر کارم دشمنم همگی دنبال ما هم منم داره میشه دنیا به کامم 24 ساعت روز و پس اینا هنگو گوش کن دوباره با من بازار کارمون میمونه گرم تو 24 ساعت روز بازار حالمون میمونه تنگ گرم تو 24 ساعت روز بازار حالمون میمونه تنگ میشیم ما با ساعت روز داستان ما رو همه میدونن میشن ماست ما قدرت روز خوب باشه هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشیم متاسفانه به خاطر مصرف داروی ضد افسردگی نتونستم صبح از خواب بیدار بشم و هرچند آلارم گوشیم هم تنظیم کرده بودم و داشتم تو خیابون ها میرفتم چه کودکی رو نشون دادم دیدم و خواستم امروز حالا من سعی کردم زیبایی ایران رو بهتون نشون بدم و الانم میخوام داخل این ویدیو بدی های ایران رو بهتون نشون بدم و بهتون بگم به ایران همه چیزم به خوبی نیست و سر سوارای کودکی رو دیدم که مشغول دود کردن اسفند داخل ماشین ها بود و همونطور که می‌بینید اسفند کردن داخل ایران حماسه ضد عفونی کردن خوبه و هم برای دود کردن چشم زخم حالا با خودم آوردمش یه پیراهن واسش خریداری کنم چون پیراهنی نداشت و باید زیر پیراهنی توی این سرما داشت کار می‌کرد. امیره چند ساعته؟ 16 کلاسی رای مدرسه؟ یعنی هم مدرسه ایره هم کاری کنی؟ درست چطور؟ چند تا جون کنی؟ 4 تا گیوه با یه آج تا هم بشو جب داری؟ گفتی بوتا معلوله ها الان خود فرض کنم والا تیدی؟ چی میتونم این وقت چیه حالا جلوش حرف نزن شاید الان شما بگین نباید پولات ها بیشتر از این خرج کنیم و باید تصداز کنیم ولی واقعا نمیتونم درد کشیدن بچه ها رو ببینم واقعا شرایط سخت داخل
قاسم چه خبر؟ سلام حالت زایتون خوبه؟ یالا سای چیت خوبی؟ خوب عزیزم سلامتی عزیز قربونت عزیزم قربون یه زومه بندی ببینم زومه جمع پوش بیا یه زومه خوبی برش چیشه من نکش ها نه سه کار بی نه سه کار بی زوم بس کار چه؟ Yani kimya hala bozuyor stasyon hayal. Kise. کارشم مثل اینی که زو زیر پیرن تبدیل بردی همین که تازه حسن علاشم که در میدونی خوبه؟ یه زر شلوری هم برش سر شلوری منم آه. از اینون هم حس تا 1.200 یک اون زر شلوری یه تاونی هم برش Bence isim neydi şu ya? یه تامون خوبی برش عزیز دنبال ای قاسم قاسم چه خبر؟ ای کار کنیم یه هم سر سارا به یک کاری که زوم بس هر چهار را کار چی؟ اسم چیه؟ اسفندیچ اسفند؟ وقت خیلی آواز بسمن سیشه خود؟ با هزینه خود؟ حالا خدا خیرتی قربونت عزیزم الو قاسم یه اذیت شکنی یه جفتش برش یا یه مدل دشه بره خیلی مدیر چون همینطوری یه چیه ده برش یه مدل ده دم برش پازیب شده آنها تا دم پا کشش هم نیست Ben Müslüm ama kaldı. نه مسلم اوی مورته همزه نام ماشین با درست کنه اوی بجاش اوی کمک کشه اوی بجاش که بره ماشین کنه خب بیرم رو بیرم خود پیرن Bu ترسی buzurgi. یه بزرگی خوبستیش بزرگی سالشم بزرگی یه کشکی شما کشکی رو تشه برش حال نهاری سو نه کوچیک‌تر نه خانم داشته با هنگی نهاری Ya aynı bu. بگم دیگه بسیم آم میخوام بیا برای اینو بپوش برای شوال برف سیشته در همین جا تمیایی ار حمله خوبی بکن فکر هستم زیت میاد نه قصی با ما درد حقیقی چه رنگی چه میخوام چندی؟ مثلا قابل ناره طوری نجم برو برو تا برو ایگم هستن یه بهتری سیشون یه رنگش یا آخرش بیچه و میسرمش ها؟ دیگه که خدایی جایی ری جایی یه بهتر آجوری جلبی کردن یه قابل ناره همراه چند قابل. 550 پیراهنش حسه 330 تومن شهرش 400 با 100 500 نه زدیتی گو دیگه 500 تومن و 300 تومن چقدر بود؟ 800 پلاستیک زود میشه 800 ساعت تومن. نه خیلی چندتر بزن چلی زون 800 بود 850 نه زون خواستم نگیمش 830 نه به ولا نگیم چند بزن 700 خواستم یک کرد بیا ها؟ تابری 800 راست بگو الان میاد 700 بزن جون 750 آتا 750 سیویل قسم 76 79 برای چی بیا سپورتادو جلسه منو الله خیلی میگه تا 76 79 ها در درسال نه نمورو برای این سوار ماشی و بون برای الان خیلی کنم بمونه تو ها؟ اون کار من ها؟ چقدر کار ساعت نخمیدم ندارم اون رو شاد اومدیم داخل کتاب فروشی لوازم تحریر واسش خریده بکنیم و حالا داستانی واسه من تعریف کرده که واقعا شوکه شدم هم خرجی خانواده‌شو میده و هم اینکه
اجاره نشین هستن و خودش داره اجاره خونه رو پرداخت میکنه و واقعا تو این سن کار بزرگی میکنه. خوبی کره؟ یالا خوب عزیز؟ ساکرتون عزیزم خوبی؟ قربونه دیگه 2 تا دفتر بیرش 2 تا 8 تا برگرش نقاشی و خط داری؟ نقاشی داری؟ یه 2 تا مشق برش؟ ها برندار هستن ها فرق میکنه حالا هر دو چی یه 2 تا مداد برش تراش پاکن داری؟ دستی ها؟ بگو با میکی چند؟ از 20,000 تومان دارم تا 100,000 یشه برش تو یشه برش کلاس چندمی؟ وقتی کپی بده سین قول نفهمم چی دارم چی؟ دست چی بر چنده؟ ده همین اون خیلی بسته؟ فهم عزیزم آبلم نه قربونه عزیز دمت جمع مثلا دست چند داری چند داری؟ اون تو پاس ساعت پشتم دونه بود پاس ساعت تو؟ اما ساعت ساعت توپه دونه چنده نه؟ شالی جونم توپ 180 تو یه شمس اون کش خبرت اینو خروی بود اینو زیپوس شو چنه اینو سالونی خیلی میگیرم اون سیستم یه لیل نشه برده تا کی میشه رمز چند بخوام 76 76 70 یه بهتر یا خیلی نه دو تا بعد بیم یکی کنی یکی هزو چه خود دونه عزیزم پشتشون آقا هر کش خبرت همینه یه نه این برد تابریم عزیزم این دفتر تا برد تابریم جلوی زیریش عزیزم دست دهنه خدا حافظ عزیزم مبارک دلبر نازم تا یک کاپوچینو هم بزن آسیت عزیز قربونت عزیزم شیلات دوری یا نور؟ یه کاپ دمت جه فرار شردی یه لحظه یه لحظه جزگیر شدم عزیزم کاپو بزنم خدمتتون استقلال هم بوزی دارم سلام عزیزم ارزال عزیزم چقدر بشه شانسید؟ قابل نداره عزیزم کارت برعکس من گوشی برعکس من گوشی برعکس نشون میدم دارونی بکشش قربونت چقدر ای عزیزم؟ چه بیدار دید؟ یه کاپ یه ساندویچ با نون یه نون یه کاپ 40 بده یورو که قهوه بخوریم زشت یکی 4-5 تا بخوریم تا من الحمدلله صبح جمعه فوزی کاپسین هیچ خبری هم نی دست دهنه تو خدا حافظ خدا مراقبت باش سهش سهش و تو رم سه دهنه که عزیزم
کدومش انداخت چرا؟ روی تلفنت که پارشون کرد یعنی پارشون کرد و دوباره عملشون تو پیل عملش خوب نمیدونی آمون داشت الان قامون تو هم کمکتونه کنه؟ ها کنه؟ قامون کمک کنه سه رئیست سوارم بعد مثلا هیچ یاد نگه مثلا حالا ایخونه شو رفت شیراز حالا میاد نه نه رن شیراز تابره هونه تو هم زلویه؟ ها تابره زلویه همین پیاده مونده باش عزیز لباس تمام ارتم بخواه حالا بخواه این تا بخواه راحت نه تو نیست راحت دستت بیکاری برمه سگمون که بایستی جاود او گفتی تا چند بشه زای مسی جاود خب طوری نیست قلت دخمه كان قلت عنده حالا ما شما هم ایدمت خب یا شما رو به او تبرامو با اون گوشه نه فقط دارم گوشه دارم شما هم ایدمت حالا اتیسی و سید دیده زنجم بزنه باشه باش اینجا تن بجه حالا این پیله لم بجه حالا گفتی رک کاری کنم موید سه گفتی ساعت کاری کنم یا ساعت دست سه دنک حتما بگو یه زنگ زیرم حتما زار خدا حافظ عزیزم بعدم با همون غذای محبوبم واقعا دلم واسه این غذا تنگ شد چند روز بود نخوردم منشین رو آکوشت دستون در کشلی قهوه خوشمزه و عالی چه موقعش میخوام سلامی دوباره خدمت شما دوستان و بینندگان عزیز امیدوارم تا این موقع روز یک اوقات خوشی رو سپری کرده باشین و درباره پسر بچه امروز میخواستم باتون حرف بزنم. حدود 2 ساعت پیش بود که مادرش با من تماس گرفت و از زندگیش گفت اینکه هزاره‌نشین هستن و چندین بچه داره که متاسفانه نمیتونه به خوبی از اونا مراقبت کنه و با اینکه هم خودش کار میکنه و هم پسرش ولی جوابگوی هزینه های زندگیشون نیست چون هم هزاره‌نشین هستن و هم باید هزینه های آب، برق، گاز رو پرداخت کنن. به غیر از اونا خوراک و پوشاکشون هم هست. واقعا دلم واسه شون سوخت. امروز همون پسر بچه یه تلنگر خوبی بهم زد. بهم گفت دوست دارم مثل تو باشم، مثل تو لباس بپوشم، ماشین داشته باشم، دوربین داشته باشم، موبایل داشته باشم. با خودم فکر کردم چیزهایی که من الان دارم و قدرشون رو نمیدونم آرزوی خیلی هست
و دارم واسه خودم مشکلاتم رو بزرگ میکنم. همونطور که کمک کردیم که اون دانش آموز یعنی دنیا رو تونستیم عمل کنیم چشاشو، هرچند که اون مبلغ رو وارد کرده بودیم واسه دانش آموزای مونم، ولی وقتی دیدم این دانش آموز واجب‌تره واسه بینایی اون دختر هزینه‌اش کردم. حالا از شما میخوام اگر میتونید واسه این خانواده کمک کنید. خودتون میدونید من تا به حال از کسی تقاضای پول نکردم واسه خودم. در طول این مدت من 2 بار تقاضا کردم، یک بارش واسه دانش آموزان بود و دومین بارم همین الانه که واسه این خانواده تقاضا میکنم، چون ناراحتم واسه شون. قرار بود درباره کوروش بزرگ صحبت کنیم، ولی خب متاسفانه اون تمرکز لازم رو واقعا ندارم و اسامیشونم مثل اسامی امروزی نیست و بسیار مشکل اسامیشون و میترسم اونا رو اشتباه تلفظ کنم. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. آیا برای خدماتی مانند کوتاه کردن مو انعام میدهید؟ خیر، انعام نمیدهیم، فقط موقع عید نوروز که عید باستانی و لحظه سال نو هستش، اون موقع انعام میدیم. شما مطالب خوبی میسازید اما جواب سوالها را نمیدهید. چرا؟ من یک سوال دارم. آیا شما میتوانید با دختری از کشور دیگر ازدواج کنید و اگر از نظر اعتقادی سنی باشد؟ دوست عزیز، من به این سوالتون جواب دادم و شما اون ویدیو رو ندیدین فکر کنم، ولی گفتم میشه داخل ایران هیچ مشکلی نداره و میتونم با یک فرد دیگه ازدواج کنم، حتی اگر دینشون فرق داشته باشه. امروز فیلم عروسی یک فقیر را دیدم، آنقدر پول گرفت که اگر این موضوع صحت داشته باشد دیگر فقیر نمی شود. داخل جامعه اشاعری، عروسی های اشاعری، هر کسی که دعوت میشه به اون عروسی، حالا در حد توانش داخل یک پاکتی مقدار پولی میذاره که واسه داماد و خانواده داماد اون هزینه های عروسی سنگین نباشن و بتونن از این طریق بدهی هایی که بابت این جشن عروسی منظر شده رو پرداخت کنن و اکثر این پولا هم برای بدهی ها استفاده میشه و واسه اون خواننده هایی که استخدام میشه. آیا وقتی عصبی یا ناراحت هستید فحش میدهید؟ نه، فحش نمیدم و سعی میکنم قدم بزنم.
آیا درست است چهره‌های مجبور به پرداخت هزینه خدمات درمانی مانند زایمان، جراحات مختلف مثلا شکم حاد هستند؟ دوستان عزیز، حالا شعار امروزی کشور ایران اینه: فرزندان بیشتر، زندگی بهتر. و واسه تبلیغ بچه دار شدن، عمل سزارین، عمل زایمان به صورت کاملا رایگان انجام میشه و هزینه پرداخت نمیشه و حتی قرعه کشی هایی هم واسه این انجام شده و میتونن داخل قرعه کشی شرکت کنن و ماشین جایزه ببرن. آقای من وقتی با روابط نزدیک ازدواج کردن بچه آسیب دیده به دنیا نیامدن. مسلما از هر 3 نفر یک خانواده، یک زوج متاسفانه صاحب یک بچه ناقص شدن از لحاظ بیماری، بینایی و اینکه سندروم داون داشتن. نام روستای من حالا روستای طلاییه هستش، داخلش تدریس میکنم. درباره رمز کارت صحبت کردیم که چرا به همه فروشنده ها رمز کارت رو میدیم. خب این شهرستان کوچیکیه و همه همدیگه رو میشناسیم و به همدیگه اعتماد داریم. اینجور نیست که بترسیم از ما دزدی کنن یا، ولی داخل شهرهای بزرگ همچین کاری رو انجام نمیدیم و خودمون رمزمون رو وارد میکنیم. لطفاً بگویید آیا بختیاری ها فارسی صحبت میکنن یا زبان خودشان را دارن؟ خب بختیاری ها تقریبا مثل فارسی صحبت میکنن، هرچند که برخی از کلماتشون مختص زبان لری هستش. ولی چیزی که قابل توجه بختیاری ها حرف ش رو تلفظ نمی کنن و به جاش حرف س رو تلفظ می کنن. هر خانواده هر روز می تواند میوه مصرف کند. با اینکه میوه داخل ایران ارزونه، ولی خب همه خانواده ها قادر به این کار نیستن که میوه درجه 1 یا درجه 2 رو خریداری کنن و اکثرا خانواده‌ای که وضعیت مالی خوبی ندارن از میوه های ضایعاتی و درجه 3 استفاده میکنن. کدوم فصل از سال را دوست دارید؟ شاید زمستون رو بیشتر از همه دوست داشته باشم، موقعی که برف میباره و هوا به شدت سرد و توی هوای سرد و بارونی و برفی واقعا خوابیدن میچسبه و بیشتر با خاطر خوابیدن فصل زمستان رو دوست دارم. آیا نوروز همان عید فطر است؟ خیر، عید نوروز جشن باستانی سال نو ایران هستش، یعنی فارسی زبان ها. میتونم بپرسم بچه ها در ماه رمضان روزه میگیرن یا نه؟ اکثرا خیر. و در ایران متاسفانه به خاطر شرایط اقتصادی و کمتر به مسائل دینی میپردازن
و معتقدند که این شرایط اقتصادی به خاطر وجود آیت الله ها هستش که اکثرا مسئولین کشور هستند. به خاطر همین از دین فاصله گرفتن و حتی نماز هم نمیخونن. خب دوستان، امیدوارم که منو به خاطر نگفتن داستان کوروش بزرگ ببخشید، ولی خب حد قول میدم فردا در ویدیوی فردا این کار رو انجام بدم و ازتون ممنون میشم که از این کانال همچنان حمایت کنید تا بتونم به دانش آموزان بیشتری، به کودکان بیشتری کمک کنم، اونایی که واقعا نیاز به کمک دارن. دلخوشی من واقعا کمک کردن به این نوع دانش آموزان و این نوع کودکان. امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار. دوستان دوباره ببخشید من مزاحمتون شدم، تازه چند تا سوال خوندم، گفتم به این سوالاتم پاسخ بدم که یه وقت بیننده از من ناراحت نشید. دوست عزیز نوشته آیا در ایران دو نوع ازدواج به رسمیت شناخته شده است؟ یکی رسمی و دیگری موقتی. بله، حالا به دو صورته، حالا دائمی و موقتی، که حالا صیغه‌ای هم بهش گفته میشه. در نوع اول یعنی به صورت رسمی مشخصات همسر ثبت میشه در ارگان‌های دولتی، ولی در ازدواج موقتی یا موسیقی این اطلاعات ثبت نمیشه و مدت مشخصی رو داره، مثلا یک روزه، یک ماهه یا چند ماهه یا هم چند سال. من سوالاتی رو خوندم ولی یادم رفت اونا رو یادداشت کنم. تازه کانالتون رو دیدم و خیلی از ویدیوها رو نگاه کردم، اما بقیه‌اش حوصله‌ام نکشید. خانواده علی رو پیدا کردین یا نه؟ تکلیف اون زمین چی شد؟ خب متاسفانه هنوز خانواده علی رو پیدا نکردم، ولی خب نشونه هایی ازشون پیدا کردم که انشاءالله به زودی اونها رو پیدا میکنم و تکلیف اون زمین هم اینه که به صورت قسطی دارم حالا مبلغ اون زمین رو به صاحب اصلیش پرداخت میکنم. دوباره موهایت را کوتاه کردی. دوستان شاید باور نکنین ولی بعضی روزا، یعنی هر وقت که من احساس کنم دارم افسرده میشم و افسردگی میاد سراغ من، میرم آرایشگاه یا موهامو کوتاه میکنم یا هم میرم داخل مغازه واسه خودم لباس میخرم. این کار باعث میشه حالم بهتر بشه. و ببخش اگه ناراحتتون کردم با آرایش رفتن. چرا زنان این همه بچه به دنیا می آورن؟ من به این سوالات جواب دادم. امیدوارم که دوستان عزیز راهنمایی کنن بقیه دوستان. شما در کدام کشور زندگی میکنید؟ ما در کشور ایران، استان سالمال بختیاری یا شهرستان لردگان.
زندگی میکنید. چرا از میز و صندلی استفاده نمی کنید؟ دوستان واقعا من اینجوری راحت دارم، عادت دارم به نشستن روی زمین و حالا طبق مطالعات علمی چه شده از زمین انرژی مثبتی ساطع میشه و این باعث هم میشه که به مرور زمان وقتی پیرتر شدیم حالا کمتر کمردرد و زانو درد بگیریم. آیا فکر میکنید برای جوانان برنامه‌ریزی برای تدریس و سایر مشاغل دولتی خوب است؟ اگه منظورتون اینه که شغل دولتی برای جوانان خوبه یا نه، باید بگم خیر، واقعا خوب نیست. کسی که داخل کارش صادق باشه و از گرفتن رشوه خودداری کنه مناسب نیست. من یه شعاری دارم و کسانی که از من مشورت میخوان واسه معلمی بهشون میگم اگر آینده خودتو نمیخوای بیا معلم شو، چون واقعا معلمی داخل ایران هیچ آینده‌ای نداره. خیلی علاقه دارن چرا کلاس شما بازسازی نمی شود؟ اون روستایی که من داخلش تدریس میکنم قراره به زودی به خاطر احداث سد کلا خراب بشه و زیر آب بره. به خاطر همین دولت هزینه نمیکنه که اون مدرسه رو بازسازی کنه. امیدوارم راضی باشین از پاسخهای من و ببخشید نتونستم سوالات بیشتری رو بخونم. بازم دوستتون دارم و خدا نگهدار.